یه چیزی که یادمه و نیاز از همون اول بگم اینه که آنگوینگ داشتم میدیدم، ولی بعد 4 اپیزود یهو دراپ کردم. نه فقط چینسا رو، بلکه یک سری چیزها رو کلا یک سری بازه‌های زمانی تو زندگی من هستن که یک سری اثرها که هیچی، همه چی رو دراپ میکنم و به یک مدت کوتاه یا بعضی موقع طولانی نیاز دارم که فاصله بدم خودم رو یا نزدیک به یه چیز دیگه بشم و این بعضی موقع خیلی شدت داره. یعنی اصلا ربطی به این نداره که اون اثری که دارم تجربه میکنم بده. همون اول اصلا نیاز اینو بگم که یه ادپتیشن خوب گرفتن از چینسا من خودش یک بلسینگ تو همون اپیزود اول جوری هوک میکنه که فکر نمیکنم کسی نتونه ادامه بده. درکی که انیماتورها از موومنت و چیزهای مختلف دارن و شات هایی که من انداختم تو طول اثر از جاهای مختلف که رندوم فور نو فاکینگ ریزن، اصلا نیازی نبود این کارو بکنن و یهوی هارد انگل میزنن که تو میشه اصلا میگی ای ول بولی شت. و خب قطعا در نهایت اون چیزای تکنیکال قضیه میتونه لذت بخش نباشه برای خیلی و من همیشه اصلا صحبت کردم که به نظر من هیچ وقت یا حداقل در اکثر مواقع یا شاید یک سری مواقع بهتره که اثرها به خاطر اون چیز تکنیکالشون جایزه نگیرن یا اونقدر بهشون کردیت داده نشه اگر یک تکنیکال اچیومنت عجیب و غریب نیستن، به خاطر اینکه بالاخره یک بار دیگه تکرار میشه. ولی نکته اینه که توی عرصه انیمه به خصوص واقعا انیمه های سینما شکل‌طوری یا چیزای این شکلی ما واقعا داریم کم میگیریم. پس میفهمم که حتی اگه یک اثر بد بود، داستان خوبی هم نداشت، اینو در نظر بگیر که من یه جاهایی دارم مانگا رو هم در نظر میگیرم و یک پیش‌فرض ذهنی دارم از اینکه قرار چی بشه، کجا خوبه کجا بده و حالا چقدر عمق میگیره یا چه آیسبرگی داره چینسا من. ولی نکته اینه که آدم لذت میبره، فقط اون چیز تکنیکالش نیستش که قضیه رو لذت بخش میکنه. ولی خب این اجازه رو بهم بدید که بهش اشاره کنم، اون شکل از اسموث بودن و حرکت توی تصویر و کامپوزیشن گرفته تا رنگ و سینماتوگرافی و همه چی، یعنی اصلا موزیک باشه هر چی باشه، یه ذره واسم غیر قابل درکه چون این اثر صرفاً مثل اکثر انیمه های دیگه نیست، بهش بی‌توجهی میشه یا یهو تصمیم میگیریم که بگیم بده. برو ابجکتیولی اتفاقا کلی میشه بحث کرد که چرا چینسا من چیز خوبیه و خب I don't know whatever I guess. همونطوری معلومه مشخصا اون موقعی که چینسا من رو دیدم بازم راجع به خیلی چیزا نوشته بودم و اشاره کرده بودم که اینجا قرار نیست رو همشون دست بذارم. خودم هم یه سری جاها برام لذت بخش هری که اون کارو بکنم و لذت میبرم از اینکه 30 دقیقه راجع به مفهوم یا زیبایی چیزها صحبت کنم، ولی در رابطه با این چیزایی که مونده از زمستون ترجیح میدم یه تجربه کلی بهتون بدم از یک سری چیزا، ولی اون چیزایی که حالا بیشتر توجهمو جلب کرده یا سوا کردم بین اون چیزایی که اون موقع وایس اسکریپت رو متن نوشته بودم رو بهشون اشاره میکنم. مثلا از همین اوپنینگش ببینیم که نوشتم و هر بار میدیدم تا رفرنس هاش گرفته و کچ کردنشون که هر بار لذت بخش بود و دوست دارم قطعا راجع به اوپنینگش من که چی انقدر موفقش میکنه و فقط اون رفرنس ها نیست ویدیو درست کنم و قطعا درست خواهم کرد تا اندینگ هایی که هر اپیزود عوض میشدن و همین فرمول رو هم دوست داشتم. بعد خیلی لذت بردم از این قضیه، از داستان کلی که جذابه تا کاراکترها و سینرژی بینشون، از صحبت هایی که حول محور اثر میشه، از سادگی درخواست یک سری تو زندگی و ارزشی که میتونه داشته باشه براشون، تا رفتار تاکسیک و سوء استفاده‌ای که میتونه از یک جنس بشه ولی با اینکه جلو چشم کسی متوجهش نشه هیچ، حتی لذت هم ببره به خاطر اینکه از طرف یا به شکل به خصوصی داره انجام میشه. از سیستم قدرت هایی که گرفته باحالن تا خود مانگا و مانگاکا و چطور میشه انقدر زرد به نظر بیاد ولی عمیق، هوشمندانه احمق بودن، از عشق کورکورانه و دیدهای مختلفی که میشه به چیزها داشت تا عمق شیطان بودن و چیزها و تئوری‌هاش، بازم از این جنس مرد و زن گرفته تا دوستی‌ها و رابطه‌ها، از چیزهای جنسی اثر گرفته تا برداشت‌های متفاوت یا اشتباهی که میشه داشت، از فندوم گرفته تا فلسفه‌های مختلفی که میشه اثر رو کنار یا برابرشون قرار داد برای مقایسه یا کانتکستوالایز کردن، مازوخیسم، دین، آخر زمان، رفرنس توی رفرنس، دانتز اینفرنو، آثار ادبی، از کوریوگرافی فایت ها گرفته تا شکل کمدیش و کنار هم قرار دادن چیزها، از دیتیل ها و فورشادوینگ ها، از اوپنینگ که میگم فراتر از 4 تا رفرنس، از انیماتورهایی که داره و چقدر جاه طلبن و بزرگ قدم برمیدارن و حتی پروداکشنی اثر بد باشه و محدود. البته که به خصوص راجع به چینسا الان صحبت نمی‌کنم، پیگیر کسایی که روی چینسا کار کرده بودن شده بودم، برای اون دارم میگم. کلا آیسبرگ بزرگه برای خودش، از هر لول سطحی تا پیچیده‌ای که هست، از هر برداشت و منظوری که اثر داره میشه به یه سمت به خصوصی رفت و مثلا این چیزایی که نوشتم اون موقع نوشته بودم و راجع به همه‌شون صحبت کرده بودم و الان می‌خواستم راجع بهشون صحبت کنم 5 6 ساعت میشد. اصلا خب یکی از دلایلی که الان ویدیو زمستون 1 سال عقب افتاده راجع به بعضیاشون اون موقع خیلی نوشته بودم، چون توی تایمی هم بودم که هی اثرایی داشتم میدم که میطلبیدن که براشون کلی وقت بذارم
نوشتم و این باعث میشد اون فرست ایمپرشن ها یا اون چیزی که مینوشتم خیلی طولانی بشه. وینلند هم یه سری جاها همینه و امیدوارم صرفا گفتن یه سری سرتیتر مثل مازوخیسم مثلا واسهتون وجود کج فهمی نشه، بیشتر تریگرتون کنه که برید بگید اوکی من به این کلمه به خصوص فکر نکرده بودم، بذار حالا برم مازوخیسم رو بذارم کنار اثر ببینم چه چیزایی میتونم از توش در بیارم. حتی راجع به تاثیر استودیو ماپا و پشت صحنه قضیه هم نوشته بودم و میگم توی همون لول سطحی که اثر توش قرار داره جذابه و برای همینم به اندازه کافی دیده شده، ولی یه موقع‌هایی من مثلا حالا سخت گیریه، ولی اینطوری هم به اون دلیلی که باید ترند نشده، به اون دلیلی که باید دیده نشده شاید یه جاهایی. امیدوارم که اینطور نباشه و اشتباه کنم، اما حرفم اینه از A تا Z میشه شروع کرد راجع به چیزها صحبت کرد و الان شخصا منو اذیت نمیکنه با اشاره صحبت کنم، یعنی صرفا به اشاره خلاصه کنم حرفامو. میگم دوست دارم یه ویدیو یهو 2-3 ساعته بدم سرش کلی صحبت کنم، ولی خب دیگه میگم اون ویدیوهای زمستون وقتی میخوام روی سرم بذارم یه مقدار اذیت میکنه و نمیخوام فعلا اونقدر افورت بذارم برای چیزی که یک فرست ایمپرشن. اگه خواستم حالا ویدیو مجزا درست کنم اون بحثش فرق میکنه. از حرفای این شکلی هم حتی خوشم نمیاد که مثلا طرف میاد میگه سایبرپانک رو بازی کردی خوشت نیومد پس 5 تا حالت بیشتر نداره، یا گاوی یا کتاب و رمان نخوندی یا انگلیسی بلد نیستی و اصلا خوشم نمیاد و حرفم در اون راستا نیست. برای همین دارم اونو مثال میزنم، نمیخوام ولی اضافه کنم. یه لحظه اومدم بگم ولی رو چیزی که می‌خواستم بگم اینه که کسی که سررشته در هنر داشته باشه اثر رو ببینه قطعا لذت میبره، خیلی بهتر از یه سری هیپیکال انیمه هاست کلا. و واقعا با خیلی چیزا من درگیر بودم اون زمان، یعنی لذت میبردم از اینکه با این اثر خودم رو درگیر کنم و باهاش وقت بگذرونم در رابطه با چیزهای مختلفش، در رابطه با انیمیشن یکم نوشتم و انیماتورهایی که روش کار کردن چطور انیمیشن انقدر خوبه، حس خوبی میده. و میگم اون موقع چون یکم کسخلم در رفته بود، در نتیجه فریم به فریم داشتم سابقه کار و همه چی قضیه رو پیگیر میشدم. فکر کنم تا همینجا قطعا نتیجه گرفتیم که چقدر این ادپتیشن رو من دوست داشتم، با اینکه حالا راجع به خود ماپا ساعت‌ها میشه صحبت کرد، ولی خب میگم کامرا ورک قضیه، پوز کاراکترها، چینسا من میتونه اثری باشه که در عین شلوغی چیزی رو نپیچونه با یک سری تریک‌های مشخص تو انیمیشن و در عینی که سرعت داره زیبا کار خوش انجام بده و ویژوال کلاریتی داشته باشه. در رابطه با تفاوت سکانس‌های سری و کندی که نوشته بودم همشون جذابیت داره. مقایسه‌اش با جوجوتسو کایسن 2 که کم کم دیگه واقعا دارم ناراحت میشم که صرفا دارم اشاره میکنم، بیشتر از اشاره جلو نمیرم. کاری که میخوام بکنم اینه یه اسکیلی از قضیه بهتون بدم که مثلا چقدر منو درگیر کرده بود و چقدر میشه باهاش درگیر شد و بر همین دیگه یعنی چیزای زمستون انقدر عقب افتاده. و از یه طرفی یه دلیلی که مثلا یه سری ویدیو رو هی تو فکرم بود هی مینداختم عقب می‌خواستم کنسل کنم این بود که به نسبت شعور مخاطب یا اینکه چطور با اون مسئله درگیره و حرفایی که من میزنم میتونه موجب کج فهمی بشه یا برداشت اشتباه ازش داشت، کاملتر صحبت هام رو بکنم. مثلا همین فایت کلاب که اونم زمستون دیدم و خب با توجه به فنهاش ترجیح میدادم ویدیو رو کنسل کنم تا اینکه کلی بگم، چون توی این ویدیو وقتی اشاره میکنم میگم در نظر میگیرم مخاطب حرفم رو میفهمه و اگه ندونم راجبش سرچ میکنه، ولی یک سری اثرها خودم باید مستند درست کنم و به همه چی اشاره کنم. برداشت من از اثر، بخش تکنیکال قضیه، سازنده اینجا چی گفته، تک تک مصاحبه‌ها رو دنبال کنم ببینم میدونی شات به شات، دیالوگ به دیالوگ همه‌شو کنار هم قرار بدم تا یک سری مسیرهای به خصوصی رو طی نکنم که نتیجه های بدی داشته باشه به نسبت هر چیزی. و واقعا نمیرسم تیم میخوام عملا سر تولید محتوا، ولی یه روز برسم سر اثرهای خوب، اصلا نمیگم حتما سر اثرهای دیگه هم حتما ویدیوهای بریک داون خواهم ساخت، از داستان گرفته و المان‌های مختلف. مثلا موزیک چینسا من چقدر خوب بود و جای توجه داشت واقعا. اگه یک سری اسمها تو بیگ آف نیم، تو بیگ آف برند، تو فیل نبودن، قطعا موزیک سال رو میبرد، مگه اینکه من اون سال چیز به خصوصی رو نشینم و جا انداختم و حتی اگه قاطی نکرده باشم سالهای مختلف و نامینی های اون موقع رو. ولی خب تو بخش موزیک راجع به کنسوی اوشیا زیاد میشه صحبت کرد، از دیگر کارهاش گرفته تا دوستاش حتی و الهامهاش، ولی به طور خلاصه عالی. ترکیب بریک داون و چینسا من ترکیب برنده است و خوشحالم با کل مسیری که طی کردن، چه موزیک باشه چه چیزهای دیگه. و یک سری جاها چینسا من انگار یه چیز اکستریم
اکسپریمنتاله که الان هر چقدر لذت بردیم بعدن تازه باز هم متوجه میشی. یعنی اصلا نمیگم اون کسایی که حال نکردن لذت نبردن یا توجه نکردن، حتی اون کسایی که لذت بردن هم باز چند وقت دیگه میفهمن با چی طرف بودن. و حالا شاید از اون طرف خیلی دیگه دارم گنده میکنم قضیه رو و این ضعف منه که به ایرادهاش نتونستم توجه کنم اونقدر و اونطور که باید و کچ نکردم. شاید کلا خیلی فرست ایمپرشن خوبی از چینسا من داشتم و انیمه نیومده بود یادم با کسایی که مانگا خوندن صحبت میکردیم که آقا انیمه چی میشه چی نمیشه، این توجه رو گرفت و با اینکه یک سری جاها منفی بود ولی همه چی لذت بخش بود. کلا برای یک سیزن این همه کانتنت دادن این شکلی عالیه. سیزن یک چیز عجیب غریبیه، چیزای زیادی میشه راجعش صحبت کرد، چیزای زیادی قطعا من بهش اشاره نکردم، ایرادهاش کلا خیلی کمه، در حدی کمه که واقعا اوکیه. نهایت بیشترینش که یادم میاد یه نوشته بودم تو هم موقع یک سری اپیزودهای به خصوص بوده که تو اینجوری چرا اینجا اینطوری دارن میکنن، ولی اهمیت میدی کلا به یونیورس چیزهای مختلف. و یه نیت پیک دیگه که داشت همون موقع نوشتم اینه که بعضی کاراکترها یه خورده معلوم سطحی بودن نسبت به بقیه و مثلا میتونستی تشخیص بدی که ممکنه اتفاق براشون بیفته و میافتاده. بیشتر از این همون موقع هم ننوشته بودم. کلی سوال هست که بخواد جواب داده بشه و میشه تو سیزن های بعد و میشه ازش لذت برد و همین چیز دیگه ننوشتم. یه چیز رندومی هم نوشتم بهش اشاره میکنم. البته اون موقع نوشته بودم که 10 تا تابلو یا آرت معروف که تو آثارهای مختلف هی میان و تکرار میشن به شکل‌های مختلف رو راجع بهشون صحبت کنم و داستانشون و نمایشگراییشون که وقتی استفاده میشه معنی اون چیز چیه، تاریخچه اون آرت چیه و شکل گرفتن آرتستال یا پترن های مختلف که چون موضوع جالبیه صرفا بهش اشاره میکنم که کردیت داده باشم به خودم که قراره هم چیزی رو درست کنم و تو پس کلم بمونه که ببین پارسا تو هم چیزی رو گفتی، حالا که اینو گفتی حداقل این یه دونه رو درست کن که حالا ببینم چی میشه. ولی در رابطه با چینسا من نظر شما چیه؟ تجربه شما به چه شکلی بود؟ شما چقدر لذت بردید یا نبردید؟ اگه کامنتی میذارید با اینکه ویدیو همشون هیوی اسپویلره بازم تو کامنت ها بزنید اسپویلر، چیز دیگه این نمیمونه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید، از چینسا من هم همینطور و دمتون گرم. شب و روزگار خوش.